بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان، ما در برنامه‌های گذشته در رابطه به این موضوع صحبت کردیم که خداوند متعال زمین را شایسته زندگی برای ما انسانها و دیگر زنده جانها آفریده است. زمینی که یکی از مخلوق خداوند است، یک سیاره است که ما انسانها و دیگر مخلوقات در روی زمین زندگی میکنند. پس زمین جای بود و باش ما انسانها هست. وقتی که خداوند متعال زمین را آفرید، زمین را به شکل آفرید که سازگار و یا شایسته زندگی ما باشد. تمام نیازهای ما انسانها در روی زمین چی است؟ فراهم هست. وقتی که خداوند انسان را آفرید، نیازمندی هایشان را هم برایشان چی کرد؟ فراهم ساخت. انسانها به چی نیاز دارد؟ او را برایشان فراهم ساخت. به خوردن، به نوشیدن، به تنفس کردن و تعادل دمای زمین و تعادل حرکت زمین یا سرعت زمین. این چیزی یکی از نعمتهای خداوند است که برای ما آفریده است. این موضوع بسیار مهم هست که قرآن کریم به این موضوع هم اشاره کرده است. در سوره زخرف خداوند متعال می فرماید که الذی جعل لكم الارض مهدا. ارض به معنای زمین هست، مهد به معنای گهواره هست. به این معنی است که زمین محل آرامش، محل زندگی شما هست. زمین جای قرار و آرامش است که به آرامی شما میخوابید، به آرامی سفر میکنید و به آرامی استاد میشوید و کار میکنید. این چیز یک حالت طبیعی در روی زمین هست. بعضی اوقات اگر شما دیده باشین دوستا، انسان ها با یک حالات غیر طبیعی روبرو می شوند در روی زمین. یعنی حال به شکل نرمال بگویم یا به شکل آرام یا طبیعی، ما در همین سنت خداوندی که در جهان آفریده است زندگی آرامی داریم. هیچ استرس نیست، هیچ مشکلی نیست. روز است، شب هست، روز میاد، شب می رود، شب میاد، روز می رود. آفتاب طلوع می کند، آفتاب غروب می کند، مهتاب طلوع می کند، مهتاب غروب می کند. این حالت طبیعی است در جهان که یعنی از تصرف انسان ها خارج است. یعنی انسان ها نمی توانند که در این سنت الهی تغییر و تبدیل را ایجاد بکنند. مثل انسان ها نمی توانند که بگوین امروز روز 12 ساعت است، ما 20 ساعت می سازیم یا شب 20 ساعت می سازیم. نه خیر، قسمی که خداوند آفرید است به اون شکل جهان در حال حرکت است، در حال حرکت است. ولی خداوند متعال این زمین را و این نظامش که در جهان هست به شکل آفریده است که سبب اذیت ما انسان ها نشود. مثلا ببینید، ما انسان ها در حال حرکت هستیم. انسان که یک مخلوق مکرم خداوندی هست. خداوند متعال میگوید که این جهان برای شما آفریدیم ای انسان ها. و سخر لكم الشمس والقمر دائبین و سخر لكم اللیل والنهار. یعنی این را خداوند متعال برای ما مسخر ساخته است. جهان را با تمام خردی و بزرگیش به خاطر خدمت انسان هست و انسان به خاطر عبادت و پرستش خداوند متعال هست. پس خداوند متعال این جهان به شکل آفرید که انسان آرام باشد و سبب اذیت انسان نشود. خدمت شما عرض کردیم که فعلا ما در روی زمین به شکل عادی زندگی میکنیم. بعضی اوقات حالات غیر طبیعی در روی زمین صورت میگیرد. مثلا حالت غیر طبیعی چیز دوستا؟ حالت غیر طبیعی است که بعضی اوقات زمین لرزه صورت میگیرد. زمین لرزه یا زلزله. زمین لرزه یا زلزله یک حالت غیر طبیعی است. خصوصا وقتی که درجه زمین لرزه کمه
بالا باشد انسان ها چقدر در حالت وحشت قرار می گیرند، چقدر انسان ها در حالت استرس قرار می گیرند. مثلا اگر 6 درجه ریشتر بود یا 7 درجه رسید یا 8 شد، دیگر انسان ها حتی اعصاب خود از دست میدن. چرا که به خاطر ازی اگر به 7 درجه یا 8 درجه ریشتر رسید، در این سبب ویرانی آبادی ها می شود، خانه ها می شود. و سبب چی می شود؟ سبب شگاف بودن زمین می شود. زمین شگاف می شود، خانه ها ویران می شود، انسان ها نابود می گردند، زنده جان ها از بین می روند. در نتیجه همین زلزله که مدت زمان زلزله ها تقریبا یا چند ثانیه می باشد یا حد اکثر به 1 دقیقه یا 2 دقیقه می رسد. در همین چند ثانیه ببینید که چقدر تغییر یا ویرانی را به میان می آورد. یک حالت غیر طبیعی است. این را همه ما شما تجربه کردیم. وقتی که زلزله می شد چقدر انسان می ترسد. حتی بعضی اوقات فرزند از پدر فرار می کند، فرزند از پدر، همه از خانه بیرون می شوند که خانه یا سقف خانه بالایشان سقوط نکند، پرتاب نشود. همه حالت این نمیگه خیر از ما در خانه زیر سقف شوم پدرم نجات پیدا کند یا مادرم یا فرزندم، نه، همه در حالت فرار است. چرا؟ به خاطر از اینکه یک حالت غیر عادی هست، حالت نرمال نیست و هر لحظهش چی است؟ منجر به یک خطر بزرگی می شود. شاید خانه سقوط کند، شاید همه گیده بمیرن. ببینید یک حالت غیر طبیعی است، غیر طبیعی است. اما حالت طبیعی چیست؟ حالت طبیعی است که ما زندگی میکنیم آرام، نه زلزله هست، نه استرس هست، نه ویرانی هست، نه بربادی هست، نه نابودی انسان ها هست. به شکل عادی زندگی میکنیم. وقتی که شما در یک جاده یا در راه میروین، خیلی عادی راه میروین. وقتی که در خانه رفتی، در خانه انسان یا استاد می باشد یا می نشیند یا خواب می کند، خوابتان خیلی آرام هست، نه استرس داره، نه در خوابتان مثلا حرکت های بالا رفتن یا پایین رفتن انجام میده، نه خیلی انسان آرام می خوابد. پس انسان در حالت استاد شدن، در حالت نشستن، در حالت خواب رفتن، انسان آرام هست. حتی در حالت که انسان کار میکند، این کارشون چی است؟ یعنی یک حالت طبیعی و عادی هست. یک بلند منزل را انسان ها میسازند، بلند منزل، یا مثلا تعمیرهای خیلی بلند چی میکنن انسان ها میسازند، میشه به 100 منزل میرسد یا 100 طبقه میرسد. هیچ کدام اشکال دو وجود داشته نمی باشد، یعنی مشکل رخ نمیدهد. در همین 100 طبقه ای، یعنی یک تعمیری که 100 طبقه باشد، در اونجا انسان ها زندگی میکنن. هزارها انسان چی میکنن؟ یعنی در اونجا زندگی میکنن به شکل طبیعی و نرمال. همین معنای چیست؟ معنی است که خداوند متعال زمین در مهدن برای ما چی کرده است؟ برای ما آفریده است. در اینجا وقتی که خداوند متعال فرمود که الم نجعل الارض مهادا در سوره نبأ و در سوره زخرف فرمود که الذی جعل لكم الارض مهدا، هر دوش یک معنا را میده، به زمین تعلق میگیره. در اونجا مهادا گفت، در اینجا مهدن گفت. افکار ما را، یعنی همین آیات افکار ما را بیدار و عقلهای ما را هوشیار و دیدگان ما را به سوی خود متوجه میگرداند. در اینجا هدف چیست؟ که قرآن کریم بارها به مسائل جهان و کون اشاره میکند. چرا خداوند متعال این مسائل در قرآن کریم ذکر میکند؟ به خاطر ازی که این زمین برای شما و استقبال شما آفریده شده است ای انسان ها. آیا در این فکر کردید؟ آیا در زمینی که خداوند آن را محل استقرار و ثبات شما قرار داده است اندیشیدید یا خیر؟ پس بالا انسان است که در همین زمین باندیشد. و یکی از سنت‌های خداوندی در جهان است که همه چیز متحرک است دوستا، همه چیز متحرک است.
حرکت زمین، یعنی زمین در حال حرکت است. قسمی که در برنامه‌های گذشته هم خدمت شما عرض کردیم که خداوند متعال هر ستاره و هر سیاره را برایش یک محور خاص آفریده است که هم در محور خود میچرخد و هم در محور دیگر ستاره های بزرگ میچرخد. مثل زمین سیاره است که در محور خود میچرخد، در نتیجه چرخش زمین در محور شب و روز به میان می آید و در نتیجه چرخش زمین در محور آفتاب یا خورشید 4 فصل به میان می آید. پس این تغییراتی که در جهان رخ می دهد در نتیجه حرکت هست که این سیاره ها و این ستاره ها در حال چی هستند؟ در حال حرکت هستند. حرکت زمین مثل که امروز علما او را مشخص ساخته است. مثلا زمین در هر ثانیه 30 کیلومتر راه را می پیماید. در یک ثانیه 30 کیلومتر چی می کند؟ راه را می پیماید. به این معنی است که مثلا یک دقیقه 60 ثانیه هست. در 60 ثانیه یعنی در یک دقیقه تقریبا 1800 کیلومتر مسافه را چی می کند؟ می پیماید. و در هر ساعت که هر ساعت 60 دقیقه است تقریبا 108 هزار کیلومتر چی می کند؟ مسافه را می پیماید. و در هر شبانه روز 2,502,000 کیلومتر را می پیماید. سبحان الله. این حرکت زمین هست. در یک ثانیه 30 کیلومتر و در هر شبانه روز 2,592,000 کیلومتر مسافه را طی می کند. 2,500,000 یعنی تقریبا 2.5 میلیون کیلومتر مسافه را چی می کند؟ طی می کند. چی؟ همین زمین. در نتیجه چی؟ در نتیجه حرکتش. پس زمین چیز متحرک است. زمین در حال چیز؟ در حال حرکت است. زمین در حال حرکت است. با وصف ازی که زمین در حال حرکت است دوستا، آیا ما او را احساس میکنیم یا خیر؟ آیا در زندگی روزمره ما شما کدام تغییر و تبدیلی ایجاد می شود؟ نه خیر. خیلی به شکل آرام ما زندگی میکنیم و حتی حرکت زمین احساس نمی کنیم. یک چیزی که در حال حرکت باشد انسان احساس میکند، ولی ما انسان ها احساس نمی کنیم. وقتی که یک چیز در حالت حرکت باشد انسان ها یا میبینن یا احساس میکنن، ولی حرکت زمین ما چی میکنیم؟ ما او را احساس نمی کنیم. آیا در روی آن چیزی تکان میخورد؟ آیا دیوار ویران شده و سقف فرو میریزد که نتیجه حرکت و سرعت زمین باشد؟ نه خیر. زمین در حال حرکت است و خیلی سریع حرکت می کند. سرعت زمین خیلی زیاد است. با وصف سرعت حرکت زمین آیا تغییراتی در چاربر ما رخ می دهد یا خیر؟ نه خیر. هیچ تغییر رخ نمی دهد. چرا؟ به خاطر از یک چیزی در حال حرکت باشد باید در اونجا یک چیزی تغییراتی صورت بگیرد. مثلا اگر شما در یک موتر یا ماشین یا اتوبیس نشسته باشین سفر میکنین، اگر یک گیلاس آب یا یک لیوان آب پیش شما باشد او در چی میشود؟ او در حال حرکت می باشد، آبش میریزد. چرا؟ به خاطر از اینکه گاهی سریع می شود، گاهی استاد می باشد، گاهی حرکت زیاد می باشد، گاهی کم می باشد. این حالات است که انسان احساس می کند حرکت همین موترها یا ماشینها یا اتوبیس ها را. این انسان احساس می کند. اما حرکت زمین ما احساس نمی کنیم. حرکت زمین احساس نمی کنیم. هیچ چیز از جای خود چی نمی کند؟ تغییر نمی خورد. خانه در موجا که از در موجا هست، تغییر نمی کند. همون کوچه و همون جاده و همون باغی که از شما هست در همون منطقه است، در موجا باقی می ماند. در نتیجه حرکت زمین چیست؟ این تغییر و تبدیل مکانی صورت نمی گیرد.
زمانی صورت میگیرد اما مکانی صورت نمیگیرد. زمانی به این معنی است که در نتیجه حرکت زمین، مثلا میبینید چی است؟ صبح شد ساعت 8 بجه است، او 9 می شود، باز 10 می شود، باز 11، 12 ظهر است، باز 1 بجه، 1، 2، 3، 4 عصر می شود، بعد از او باز مثلا 5، 6 مغرب می شود، بعد از او باز 7، 8 عشا یا خفتن می شود، بعد از او شب داخل است، خفتن یا شب داخل می شود. این چیزی یعنی حرکت زمانی است که این ساعت روز است، این ساعت شب هست، این ساعت فجر است، این ساعت ظهر هست، این ساعت عصر است، این ساعت مغرب است. پس تغییرات زمانی در روی زمین در نتیجه حرکت به میان می آید، اما تغییرات مکانی صورت نمی گیرد. به این معنی است که مثلا با وصف سرعت زمین یا حرکت زمین ایتونیست که یک قاره دیگه چی می شود در اونجا استقرار پیدا می کند و او قاره از جایش چی می شود یعنی به جای دیگر می رود. نه خیر، این قاره آسیاست، او قاره افریقاست، او قاره مثلا اروپا است، این شرق است، این غرب است، و شمال است و جنوب است، در جای خود هستند. هر کشور در همون جایی که هست تغییر و تبدیل دو صورت نمیگیره. با وصف ازی که حرکت زمین خیلی سریع هست و زمین به یک حالت متحرک روبرو هست. این است نعمت خداوند متعال که با وصف حرکت زمین چیست؟ با وصف حرکت زمین انسان ها احساس تغییر و تبدیل مکانی را نمی کنند و یا سبب استرس و اضطراب انسان ها نمی شود. در پهلوی ازی که این حرکت زمین هست دوستان عزیز، خداوند متعال تعادل هوای اطراف زمین چی هم کرده است؟ آفریده هست. یعنی همین هوایی که در روی زمین هست این هم متعادل آفریده است که سبب چیز اذیت ما انسان ها قرار نگیرد، بلکه ما از همین هوایی که خداوند متعال او را در زمین آفریده هست یا در چاربر زمین از او استفاده بکنیم و سبب نعمت خداوند باشد، نه سبب نقمت خداوند. این بود دوستان از این موضوع ازی که زمین متحرک است و سرعت زمین به چی اندازه است که در 1 ثانیه، در 1 دقیقه، در 1 ساعت و در 1 شبانه روز این سرعتش به چند درجه می رسد. انشاءالله این موضوع را در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم به امید ازی که بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.